چرا ما بهش میگیم بابا نوئل؟ آمریکایی‌ها بهش میگن سانتا. خیلی وقت پیش یه قدیسی وجود داشت به نام سینت نیکلاس. این میرفت هدیه پخش میکرد، میرفت خوراکی میداد به بچه‌ها. به این شخصیت توی هلند به زبان داچ میگن سینترکلاس. سینترکلاس. این هلندی‌ها بلند شدن رفتن آمریکا، توی نیویورک گفتن سینترکلاس. آمریکایی‌ها هم گفتن سانتا کلاus. تغییرش دادن شد سانتا کلاus. سانتا کلاus. اون طرف دنیا توی بریتانیا یه شخصیت وجود داشت به نام فادر کریسمس. یه شخصیت کاملا متفاوت. همین الان هم بریتانیا بهش میگن فادر کریسمس. اونا هم که میگن سانتا اعتقاد دارن این یه چیز آمریکاییه. اما فادر کریسمس، فادر یعنی به معنای پدر. توی فرانسوی شد پیر. کریسمس میشه نوئل. پیر نوئل توی فرانسوی میشه فادر کریسمس. این پیر نوئل تبدیل شد به پاپا نوئل. از پاپا نوئل که به ما رسید شد بابا نوئل.